سلام دوستان عزیز، امید که صحت و سلامت باشین. به کانال یوتیوب ما خوش آمدین. امروز طرز تهیه بقلاوه را براتون به نمایش میگذاریم. خدا کنه که مورد پسندتان قرار بگیره. در ابتدا خمیر بقلاوه را به نمایش میگذاریم. از این خمیر شما میتونین که برای تهیه پراته هم استفاده کنین. در ابتدا یک گیلاس شیر، گیلاس چای خوری است، یک گیلاس شیر اضافه میکنیم. به همین ترتیب یک گیلاس روغن مایی و همچنان یک گیلاس آب اضافه میکنیم. همیش به دمای اتاق است. یک قاشق چایخوری بیکینگ پودر یا پودر کیک اضافه میکنیم و یک قاشق ماستخوری سرکه. اینا را به هم مخلوط میکنیم. بعداً 5 گیلاس آرد اضافه میکنیم. میتونین که شما آردتانه کم کم اضافه کنین، ولی چون من میدونم که امی 5 گیلاس کافی است، همیشه همزمان اضافه میکنم. مواد با هم مخلوط میکنیم. ابتدا با استفاده از وسیله بعد از اینکه خمیر ما کم سخت شد، میتونیم که با استفاده از دست به شکل درست مشتش کنیم و خمیر کاملا یک دست بسازیم. این تا 10 دقیقه در بر میگیره تا خمیر کاملا یک دست شود. خمیر ما کاملا نرم، قسمی که در ویدیو هم میبینین خیلی خوب آردش مناسب بود. حالا با مدت نیم ساعت پلاستیک رویش میمونیم و استراحت میدیم. حالا خمیر میگیریم و به زغاله های یک اندازه زغاله میکنیم. برای زغاله کردن و هموار کردن خمیر از آرد و نشایسته هر دو استفاده میکنیم. این باعث میشه که خمیر نچسبه و خیلی خوب هموار شود. ابتدا کم رول میکنیم خمیر را، همزمان هم آرد هم نشایسته استفاده میشه تا خمیر نچسبه. بعدن خمیر کم هموار میکنیم و با استفاده از کارد یا هر وسیله که خودتان ترجیح میدین به قسمت های مساوی تقسیم میکنیم. حالا قسمت های تقسیم شده را زغاله میکنیم. روی تخته کم آرد نشایسته میپاشیم و زغاله های خود کنار یکدیگر میگذاریم. زغاله ها آماده شده، به مدت نیم ساعت استراحت میدیم. تا اون وقت خرد میکنیم. برای داخله ما چهارمغز استفاده کردم. شما میتونین که پسته یا هر چیزی که میل خودتان است استفاده کنین. و در می فرصت شربت و بقلاوه را هم آماده میکنیم. برای شربتش 3 گیلاس بوره داخل یک ظرف میریزیم.
حالا 3 گیلاس آب اضافه میکنیم. 3 گیلاس بوره، 3 گیلاس آب. کمی به هم میزنیم بوره و آب را. حرارت زیر دیگ روشن است. برای خوشبو ساختن آب بوره یا امی شربت بقلاوی ما از نیم حلقه لیمو و 1 توته دارچین استفاده میکنیم. سرش را میبندیم، میگذاریم تا 10 دقیقه تا جوش بخورد. بعد از 10 دقیقه تمام بوره ها آب شده و تقریبا به قیام رسیده. حرارت خاموش کرده و کنار میگذاریم تا سرد شود. حالا زغاله ها را یکی یکی هموار میکنیم. برای هموار کردنش از آرد و نشایسته هر دو استفاده میکنیم تا اینکه به هم نچسبه. برای که خمیر خوب هموار شود من از هر دو دست مجبور بودم استفاده کنم و از خاطر گوشی را کنار گذاشتم. بعداً براتون به نمایش میگذاریم که چگونه خمیر هموار شده است. لابلای خمیرها را نشایسته و آرد در دو میپاشیم تا اینکه خمیر به هم نچسبه. من ترجیح میتونم 4 عدد خمیر هموار کنم. میل شما بود میتونین اضافه تر از این استفاده کنین، 6 تا 7 تا. مگر یک موضوع را متوجه باشین که باید آرد و نشایسته خیلی زیاد داخل خمیرها بگذارین و بپاشین تا اینکه خمیرها به هم نچسبه. در غیر او صورت خمیر به هم میچسبه و جدا کردنش خیلی سخت میشه. موقع استفاده از آشگز فشار ندهین. بر روی خمیرها فقط بلولانین. اگر با دستتان فشار بتین باعث میشه که خمیرها خیلی به هم بچسبه و جدا کردنش مشکل میشه. قسمی که شما میبینین ما آرد نشایسته کافی زده بودیم در وسط خمیرها، به همین دلیل خمیرها با هم نچسبیده. من ترجیح میتونم که یکی خمیرها را هموار کنم، با خاطر بقیه خمیرها را کنار میگذارم. قسمی که شما میبینین مقدار مواد ما آرد، روغن، شیر همه چی خیلی مناسب بوده. خمیر خیلی خوب هموار میشه. اگر شما میخواستین میتونین که 6 دانه یا 4 دانه خمیر هموار کنین، مگر مواظب باشین که لابلای خمیرها باید خیلی آرد و نشایسته داشته باشد تا اینکه به هم نچسبه. خمیر ما به اندازه کافی هموار شده، قسمی که شما در ویدیو هم میبینین. به این شکل خوب هموار شده. حالا 4 مغز در وسطش میگذاریم، با دست خود پخش میکنیم. از سیخ کباب یا هر وسیله دیگه که در دسترس دارید میتونین استفاده کرده و خمیر لوله کنید. بعدا از 2 گوشه خمیر گرفته به هم فشار بدین تا به هم چین بخوره خمیر ما. بعدا خمیره داخل یک قالب آهنی میگذاریم برای که باز در داش بگذاریم. خمیر دوم هم براتون به نمایش میگذارم که چی رقم باید
هموار شود. بعدا بقیه خمیرها هم به می شکل یکی هموار میکنیم. این خمیر فیلو یا خمیر بغلاوه خوبیش دیگه است که هر چقدر که میخواین هموار کرده میتونین، و خصوص وقتی که موادش، آردش، شیر، روغن همه چی مناسب باشه و وقت باز خیلی خوب هموار میشه. این ترتیب خمیر خیلی خوب هموار است. باز هم چهارمغز وسط خمیر خود میپاشیم. با استفاده از همین وسیله خمیر رول میکنیم. البته دیزاین است که ما انتخاب کردیم برای ساختن بغلاوه. شما هر دیزاین رو که میخواین میتونین با میل خود آماده کنین. از دو گوشیش بچخ کرده به شکل چیندار خمیر داخل قالب بگداشت میگذاریم. خمیرها را به مو شکل همرش انبار کردیم و پیچاندیم. حالا رویش با مسکه چرب میکنیم. کوشش کنیم تمام قسمت های خمیر چرب شود تا ای که خوب نرم و ملایم باشه. بعد از اینکه خمیر کاملا چرب شد، با استفاده از یک کارد بغلاوه ها را به اندازه های مساوی با کارد برش میکنیم. داش خود از قبل به درجه حرارت 180 درجه گرم کرده بودیم. حالا بغلاوه ها را داخل داش میگذاریم برای مدت 45 تا 50 دقیقه. بعد 45 دقیقه بغلاوه کشیدم از داش و میبینیم که کاملا سرخ شده و آماده است. حالا برای امین بغلاوه های گرم شربت بغلاوه را که قبلا آماده کرده بودیم و سرد شده بود اضافه میکنیم. شربت در تمام قسمت های بغلاوه اضافه میکنیم. ممکن است نیاز شود که 2 بار هم اضافه کنیم، چون 1 بار وقت اضافه میکنیم تقریبا قالب ما پر از شربت میشه. بعد 1 ساعت 2 ساعتی که بیاییم میبینیم تمام شربت ها جذب بغلاوه شده. بعد از او میتونین که 1 مقدار دیگه شربت اضافه کنین. و اگر بغلاوه ها را 1 شبانه روز بگذارین در این شربت که تمام شربت به خود جذب کنه خیلی خوب میشه. ما 1 مرتبه روی تمام بغلاوه ها شربت اضافه میکنیم. در مدت 2 ساعت میگذاریم. بعدا 1 مقدار دیگه شربت اضافه میکنیم. بلای بغلاوه ها را که برش کرده بودیم باز هم با کارد 1 برش میکنیم تا ای که شربت کاملا
جذب بقلاوه ها شود و ما مطمئن شویم که بقلاوه های ما از هم دیگر جدا است و خوب شربت جذب کرده میتونه. ما برای دیزاین روی بقلاوه ما از چهارمغز استفاده کردم. شما میتونین که از پسته، بادام، کاجو، هر مواد خوراکی دیگه‌ای که علاقمند هستین میتونین که برای تزیینش استفاده کنین. بعد یک شبانه روز یک عدد بقلاوه را ما میگیریم، میبینیم که کاملا نرم، لابلا پر از چهارمغز، خمیرای ما همچنان همه قسم لابلا شده و خیلی خوب آماده شده. اگر از ویدیو خوشتان آمد کانال ما را لطفاً سابسکرایب کنید.